توی این ویدیو میریم ایندکس خودمون رو تکمیل میکنیم. اینجا استور مربوط به استیت منیجمنت یا مدیریت داده‌های تودو رو ایمپورت کردیم. یه دونه unmounted، یه دونه ref و computed تعریف کردیم که ref برای تعریف داده‌های ریاکتیو قابل ردیابی، computed برای داده‌های محاسبه شده که وابسته به داده‌های دیگر هستند و unmounted برای اجرای تابعی هنگام لود شدن کامپوننت. و بعد اینجا یه دونه اینترفیس تایپ اسکریپت تعریف کردیم تا ساختار یک تودو مشخص باشه. آیدی شناسایی یک تا تایتل متن یا عنوان تودو، کامپلیتد وضعیت انجام شده یا نشده که از جنس بولیان هست. اینجا تودو یک آرایه ریاکتیو برای ذخیره لیست تودوها. پس رف بعض وقتا میتونه بولیان باشه، استرینگ باشه و الان که به صورت آرایه اینجا تعریف شده. پس به این سینتکس ها باید دقت کنیم که چجوری میتونیم با استفاده از تایپ اسکریپت یه دونه آرایه ریاکتیو تعریف بکنیم و بعد اونجا این رو وصل کنیم به این اینترفیس. میگیم که این تودویی که اینجا تعریف کردیم بهش تایپ دادیم به انواع پراپرتیز ها و بعد اومدیم اینجا از اون توی رف استفاده کردیم. پس میتونیم بگیم که این دوتا قسمت در واقع استفاده تایپ اسکریپت هست توی ویو. و بعد اینجا فیلتر وضعیت فیلتر را ذخیره می‌کند و فقط میتواند یکی از مقادیر اکتیو، آل و کامپلیتد رو شامل باشه. تابع فچ تودو از استور تودوها رو از سرور یا داده های مرکزی میگیره و در تودوز ذخیره میکنه. تو این تودوز اویت یعنی که منتظر میمانیم عملیات ایسینگ ناهمزمان تمام شود. و فیلتر تودوز یک کامپیوتد پراپرتی هست که لیست تودوها رو بر اساس فیلتر انتخابی مرتب میکنه. اکتیو فقط تودوهای انجام نشده، کامپلیتد فقط تودوهای انجام شده رو برمیگردونه و آل تمامی تودوها رو برمیگردونه. خب اینجا میخوام یه دونه تابع تعریف بکنم به اسم clear completed. این تابع همه تودوهای تکمیل شده رو پاک میکنه. ابتدا تودوهای کامل شده رو فیلتر میکنیم به این صورت و بعد هر کدام را با دیلیت تودو از استور حذف میکنیم. اینجا هم گفتیم سیمیکاله میتونیم بذاریم، میتونیم هم نذاریم، خیلی سلیقه‌ایه. حالا میایم اینجا و آن ماونتد رو صدا میزنیم و بعدش فچ تودو رو صدا میزنیم. این رو هم اینجوری هم میتونیم بنویسیم، در واقع پرانتز باز و بسته، پرانتز باز و بسته و بعد فچ تودوز به این صورت. زمانی که کامپوننت لود میشه
این تابه فراخونی میشه و لیست تمامی تودوها برگردونده میشه. این تابه و این تابه چیکار میکنه؟ توی استور فچ تو دوز این تابه رو فراخونی میکنه که این تابه چیکار میکنه؟ همه تودوها رو برمیگردونه و توی ریزالت ذخیره میکنه و ریترن میکنه. ما هنوز اطلاعاتی رو نمیبینیم چون که اطلاعاتی توی دیتابیسمون ذخیره نشده. توی ویدیویی بعدی ما میریم جدول هامون رو ایجاد میکنیم، مایگریشن ها رو اجرا میکنیم و یک سری اطلاعات درون جدول ها قرار میدیم. خب برمیگردیم اینجا. اینجا من میخوام بیام و تمپلیت رو تکمیل بکنم. اینجا میخوایم یه دونه اینجا میخوایم دکمه های فیلتر و پاک کردن تکمیل شده ها رو قرار بدیم. یه دونه V4 داریم، یه دونه لوپ روی آرایه کامپلیتد اکتیو و آل میچرخه و یک دکمه برای هر فیلتر میسازیم. کلاس دکمه بر اساس انتخاب فعلی تغییر میکنه. دکمه قرمز برای پاک کردن تودوهای کامل شده. خب اینجا بهمون ارور داده و میگه که تایپ string is not assignable to type completed all. و بعد من میخوام این رو با استفاده از کوپایلت فیکس بکنم. به این صورت توی قسمت بعدی میریم و
پروژه رو به بانک اطلاعاتی متصل میکنیم و بعد یک سری اطلاعات برای تست توی جدول قرار میدیم.